درود به عاشقان ایران، درود به بچه های ایران. با عشق ایران شما رو مهمان میکنم. عشق ایران رخنه در اعماق جانم کرده است، رخنه اندر جسم و در روح و روانم کرده است. نی فقط رحل اقامت در دلم افکنده است، بلکه عشقش را به مغز استخوانم کرده است. جسم فرتوت مرا این عشق سرکش هموطن، هم مقاوم هم علم اندر جهانم کرده است. گرچه عمری با بطالت رفت در پیری، ولی عشق میهن هم توانا هم جوانم کرده است. چون که مفتی کرده قصد انهدام مملکت، نام ایران را ببین ورد زبانم کرده است. زنده خواهم کرد نام کاوه حداد را، زنده آن کو با درفش کاویانم کرده است. بی محابا میزنم بر لشکر ضحاکیان، عشق میهن چون جسور و پرتوانم کرده است. میکنم حفظ وطن با اقتداری بی نظیر، تیر دشمن کش چو آرش در کمانم کرده است. ننگ تسلیم و رضا را بر نتابم مدعی، چون که خونخواه دی و ماه آبانم کرده است. نکته گویم ز مسئولیت ملی به تو، عشق ملت چون که اکنون نکته دانم کرده است. نکته‌ام اینه: قدرت خود را تو باور کن، مگو بی عرضه‌ام، چون حکومت مفلس و محتاج نانم کرده است. قدرت خود را تو باور کن، مگو بی عرضه‌ام، چون حکومت مفلس و محتاج نانم کرده است. شعله ملت کرده چون آهنگ جانبازی، مرا از زمین برکنده و در آسمانم کرده است. تقدیم به بچه های ایران.